تا به حال مجبور شدین که وسایل یکی از اعضای خانواده‌تون رو سر و سامون بدین؟ اگه توی همچین موقعیتی قرار گرفته باشین میدونین که این کار چقدر سخته. مقدار زیادی وسیله که نمیدونید باهاش چی کار کنید. حالا فکر کنید آیا دوست دارین عزیزانتون رو توی این موقعیت قرار بدین که مجبور بشن برای خردریزهای شما تصمیم بگیرن؟ خونه تکونی به روش سوئدی راهکارهایی برای این مشکل داره که موضوع ویدیو امروز ماست. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. نام کامل این روش خونه تکونی پیش از مرگ به روش سوئدیه. لازمه بگم که این روش به سن و سال هیچ ارتباطی نداره. هر کسی که فکر میکنه لازمه به متعلقاتش سر و سامون اساسی بده میتونه که از این روش استفاده کنه. این روش ریشه در فرهنگ اسکاندیناوی داره و بهمون کمک میکنه تا با نظم‌دهی و مرتب سازی وسایلمون بار اضافی رو از دوش خودمون و عزیزانمون برداریم. ریشه این روش به کتابی با عنوان هنر ملایم خانه تکانی پیش از مرگ، چگونه خود و خانواده‌تون رو از بار انبوه وسایل رها کنید نوشته مارگارتا مگنوسون، نویسنده سوئدی برمیگرده. مگنوسون توی این کتاب فلسفه و روش‌های داستندینگ رو به خوانندگان یاد میده. امیدوارم که این اسامی رو درست تلفظ کرده باشم. مگنوسون معتقده که با مرتب سازی و خلاص شدن از وسایل غیر ضروری در طول زندگی نه تنها میتونیم فضای آرامتر و دلبازتر رو برای خودمون درست کنیم، بلکه بار سنگینی از دوش عزیزانمون بعد از مرگ برمیداریم. چرا عزیزان ما مجبورن بعد از مرگمون با وسایل ما مواجه بشن و دچار مشکل برای سر و سامون دادن به وسایل بشن؟ این روش در چند مرحله انجام میشه که به طور خلاصه با همدیگه مرور میکنیم. مرحله اول برنامه ریزی کنید. اولین قدم تعیین هدف و دامنه کاره. میخواین از کدوم بخش خونه شروع کنید؟ چقدر زمان میخواید که به این کار اختصاص بدید؟ چه کسی قراره که به شما کمک کنه؟ وقتی جواب سوالات رو به طور دقیق دادید و برنامه ریزی کردید میتونید شروع کنید. مثلا قراره از آشپزخونه شروع کنید. برنامه ریزی میکنید که این کار رو توی 2 تا آخر هفته مثلا با کمک خواهرتون انجام بدید. مرحله دوم دسته‌بندیه. در این مرحله باید تمام وسایل خودتون رو توی دسته‌بندی‌های مختلف مثل لباس، کتاب، ظروف، لوازم آشپزخونه، لوازم الکترونیکی و غیره قرار بدید و دونه دونه به سراغ هر دسته برید. مثل روش کنمانی آخرین مرحله رو برای یادگاری ها بگذارید. به همون مثال آشپزخونه برمیگردیم. مثلا از ظرف‌ها و لیوان‌ها شروع می‌کنیم. توجه کنید که هرچی لیوان و ظرف توی قسمت‌های دیگه خونه هست توی این دسته‌بندی قرار می‌گیرن. مرحله سوم تعیین تکلیف وسایل هست. حالا نوبت به انتخاب و حذف وسایل رسیده. برای هر دسته از وسایل باید از خودتون بپرسید که آیا واقعاً به اونها نیاز دارین و از اونها استفاده می‌کنید یا خیر. اگر پاسختون منفیه بعد اونها رو ببخشید یا به خیریه اهدا کنید. توجه کنید که لازمه در مورد وسایلی که نگه می‌دارید هم برنامه ریزی کنید. مثلا اگر خواهرتون از ظرف خاصی خوشش میاد در جایی یادداشت کنید که اون ظرف رو بعداً به اون ببخشید. یا اگه دختر خالتون از سرویس چینیتون خوشش میاد و شما مثلا اون سرویس استفاده نمی‌کنید، اون سرویس چینی رو به اون بدین و خوشحالش کنید. مرحله چهارم نظم‌دهی و چیدمان هستش. در نهایت باید وسایل باقی مونده رو به گونه‌ای نظم‌دهی و چیدمان کنید که فضای خونه‌تون مرتب و دلبازتر به نظر برسه و زندگی براتون راحت‌تر بشه. یادتون باشه لیستی از مدارک مهم و همینطور رمزهای لازم تهیه کنید و جای مشخصی بگذارید. حالا میرسیم به نکاتی که برای پیشرفت بهتر کار باید به اونها توجه کنیم. از یک دوست یا یکی از اعضای خانواده‌تون کمک بگیرید. داشتن یک همراه میتونه انگیزه شما رو بیشتر کنه و کار رو براتون آسان‌تر کنه. همینطور میشه که با تجدید خاطرات زمان خوشی رو با هم دیگه داشته باشید. به احساساتتون توجه کنید. زمان مرتب کردن وسایل ممکنه با خاطرات و احساسات مختلفی روبرو بشید. به خودتون زمان بدید تا با اونها کنار بیاید و در صورت نیاز از یک مشاور یا یک روانشناس کمک بگیرید. این کار زمان بره. صبور باشید و به خودتون فشار نیارید. از شر وسایلی که دیگه نیازی بهشون ندارید خلاص بشید. دور انداختن یا بخشیدن یا اهدای این وسایل به خیریه نه تنها به شما کمک میکنه تا فضای خونتون رو مرتب کنید، بلکه به دیگران هم کمک خواهد کرد.
خونه تکونی پیش از مرگ سوئدی نه تنها راهی برای نظم‌دهی به خونه هست، بلکه فرصتی برای بازنگری در زندگی و رهایی از بار اضافیه. با انجام این کار میتونید فضای آرومتر و دلبازتر رو برای خودتون ایجاد کنید و بار سنگینی رو از دوش عزیزانتون بردارید. در مورد مزایا و معایب این روش صحبت میکنیم. این روش ممکنه بتونه شما رو خوشحال‌تر کنه. مینیمالیسم هماهنگه. روانشناسی مینیمالیسم بر این ایده استواره که شادی از وسایل به دست نمیاد. بنابراین وقتی از شر وسایل اضافی خلاص بشین، راحت‌تر میتونیم که چیزهایی که براتون مهم هستن و یا لذت ایجاد میکنن رو شناسایی کنین. مطالعات نشون میده که افرادی که بیشتر بر روی کارهای مادی مثل ثروتمند شدن و خرید زیاد متمرکز هستند، در معرض خطر بالاتری برای نارضایتی از زندگی و اضطراب قرار دارند. ساده سازی زندگی به نوعی عقب نشینی ما از دنیای پرهرج و مرج و دیوانه کننده امروز میتونه باشه. اجرای این روش ممکنه به شما کمک کنه کمتر استرس داشته باشید و تحت فشار قرار بگیرید. زمانی که در یک فضای تمیز و منظم زندگی میکنید، ممکنه استرس کمتر و تمرکز بیشتری داشته باشید. داشتن چیزهای کمتری برای نگرانی واقعا میتونه زندگی رو قابل کنترل تر به نظر برسونه. وقتی در بیرون هرج و مرج کمتری وجود داشته باشه، احتمالاً در درون نیز برآشفتگی کمتری رو احساس میکنیم. مطالعات متعدد بی‌نظمی رو با استرس و کاهش بهره‌وری مرتبط میکنه. تحقیقات نشون میدن که بی‌نظمی در واقع میتونه تمرکز مغز رو بر روی کار خاص سخت‌تر کنه. به این دلیل که قشر بینایی با اطلاعات نامربوطی که دریافت میکنه منحرف میشه. ممکنه به شما کمک کنه بهتر با واقعیت مرگ و میر کنار بیایم. همه ما باید در مورد مرگ صحبت کنیم. این روش راهی برای شروع گفتگو در این مورده. خلاص شدن از شر اقلام میتونه یادآور این باشه که همه چیز برای همیشه دوام نمیاره. میراث شما چه چیزهاییه؟ بسیاری از مردم هنگامی که به سن خاصی میرسن میدونن که در نهایت حتی قبل از مرگ ممکنه مجبور بشن با ناتوانی‌های دست و پنجه نرم کنن که اونها رو مجبور به کوچیک کردن یا ترک خونه هاشون میکنه. انجام این کار مثل اینه که شما برای این تغییرات هوشیارتر باشید. تحقیقات نشون میده که بهتر زودتر این خلوت کردن و تمیزکاری رو شروع کنید، چون افراد با افزایش سن کمتر و کمتر احتمال داره که این کار رو انجام بدن. فکر نمی کنم که این تعجب آور باشه، چون انجام این کار خیلی پرزحمته. کار فیزیکی و احساسی زیادی داره. این حال این روش ممکنه که برای همه نباشه. برای برخی افراد بی‌نظمی بخشی از شخصیتشونه. خیلی از افراد آشفتگی محیط رو نمیبینن یا اون رو یک مشکل نمیدونن. باید بگم که راه‌های دیگه‌ای هم برای شاد بودن، مقابله با استرس و صحبت در مورد مرگ وجود داره. پس میشه گفت این روش ممکنه برای همه مناسب نباشه. در نهایت این انتخاب شماست که دوست دارین چجوری زندگی کنین و درست و غلطی وجود نداره. به ما بگید که نظرتون در مورد این روش پاکسازی محبوب در دنیا چیه؟ ممنون که تا اینجا با ما بودید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. من از طرف خودم و دوستم آلاله ازتون تشکر میکنم که تا اینجا ویدیو ما رو دیدید. اگر ویدیو ما رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدید و ما رو به دوستانتون معرفی کنین.